آیا فاتحه به مرده میرسد؟ آیا حدیثی در این باره هست؟ در مورد رسیدن، ببینید وقتی میگن فاتحه، اولا فاتحه خوانی که امروز صورت میگیره و امروز میرن سر قبر فاتحه میخونن یا مجالس ترحیم میگیرند و فاتحه میخونن، هیچ دلیل شرعی بر این کار وجود نداره که شما فاتحه بخونید و اصلا رسم شده میگن فاتحه خونی، میگن حالا بریم سر قبر فلان یه فاتحه هم بخونیم. این شده رسم. این عادت، این کاری که الان مردم میکنن دلیل شرعی برای این کار وجود نداره. پیامبر در هیچ جایی روایت نشده که رسول الله علیه السلام برای مرده ها فاتحه خونده باشه. نشده است که پیامبر هر روز میرفتن سر قبرستان بقیع، ولی نشده است، یک روایت هم نقل نشده که پیامبر وقتی میرفتن قبرستان بقیع برای مرده ها فاتحه میخوندن. اصلا چنین چیزی وجود نداره. بلکه وقتی که ام المؤمنین عایشه از رسول الله علیه السلام پرسیدند شما که میری قبرستان بقیع چه میگی؟ پیامبر بهشون یاد داد، گفت که میگم السلام علی اهل الدیار انتم السابقون و نحن اللاحقون یغفر الله لنا و لكم. در بعضی صیغه‌های مختلف، ولی همش حول و حوش همین موضوع هست. سلام میکرد به اهل قبرستان، به همه کسانی که تو قبر بودن، بر همه سلام میکرد و میگفت شما از پیش رفتید و ما پس از شما خواهیم آمد. خدا ما و شما رو ببخشد. این دعایی که بود براشون میکرد و دعاهای دیگری که میتونید خودتون دعاهایی رو اضافه کنید. این حدیث دلیل بر این هست که اگر شما قبرستان رفتید برای مرده ها دعا کنید، برای خودتون هم دعا کنید، برای اونم دعا کنید. حالا همین لفظ باشه یا هر لفظ دیگری، مهم اینه که براشون دعا کنید. این اصل شرعی موضوع اینجاست که این حدیث وجود داره. اما یک روایت، حتی یک روایت هم وجود نداره که بگه اگر رفتید قبرستان فاتحه بخونید یا مجلس فاتحه خونی بگیرید، یا اگر رفتید خونه کسی که عزیزی رو از دست داده اونجا فاتحه بخونید، یا گفته باشه بعد از نمازاتون فاتحه بخونید برای اموات. هیچ کدوم از اینها روایت نداره، صحیح نیست و اصل شرعی نداره. ولی در مورد این که آیا ثواب قرآن خوندن به میت میرسه، اگه کسی قرآن خوند و ثوابش رو هدیه کرد به میت میرسه یا نمیرسه، حرف اصلی اینجاست. دیگه ربطی به خود فاتحه نداره. هر جای قرآن به خاطر این مشهور شده که میگن فاتحه، چون همه فاتحه رو حفظن. وقتی به یکی بگی قرآن بخون، جای دیگر قرآن رو بلد نیست، ولی سوره فاتحه رو به عنوان یکی از سوره های قرآن و سوره قل هو الله رو، قل اعوذ برب الفلق رو، قل اعوذ برب الناس رو، سوره کوثر رو، سوره های کوچک رو همه مردم تقریبا حفظن. این رو میخونن و این ثواب این قرائت قرآن رو هدیه به میت میکنن. قبلا هم باز صحبت کردم در این باره که ثواب قرائت قرآن آیا به میت میرسه یا نمیرسه. جمهور فقها میگن میرسه، اما امام شافعی میفرماید که نمیرسه. دلیل امام شافعی بر این که نمیرسه میفرماید و الیس للانسان الا ما سعی، انسان بجز سعی و تلاش خودش چیزی عایدش نخواهد شد. و این رأی قوی هست از نظر دلیل، گرچه جمهور فقها اکثریتا از نظر تعداد. این دو تا رأی وجود داره، حالا هر کدوم رو بگیرید زیاد حرجی نیست. ولی این عادت فاتحه خونی بدعت به این شیوهی که امروز داره انجام میشه، هر کی رفت سر قبر فاتحه میخونه، هر کی مجلس ترحیم میگیرن فاتحه میخونن و بقیه مسائل، اینا بدعتی که مردم درست کردن. چون این در زمان رسول الله علیه السلام این شکل نبوده. در همون زمان هم مردم فوت میکردن، مردم کشته میشدن، پیامبرم در تشییع جنازهشون شرکت میکرد و آداب تشییع جنازه و آداب اموات و قبرستان و همه رو نشون ما داده، به ما یاد داده. اگه این چنین فعلی که امروز انجام میدن مردم خوب بود، حتما پیامبر اکرم علیه السلام که رحمت للعالمین هست و امتش رو بیشتر از کس و هر چیزی دوست داره، این رو ازش دریغ نمی‌کرد که این راه رو نشونش بده. پیامبر فرمود که میرید میت رو در قبر میذارید، از لحظه ای که میت فوت میکنه حقوقی برش بر مردم واجب در نسبت به اون میت. فرمود این رو غسل بدید، کفن کنید، نمازش رو بخونید، تشییع جنازش کنید، ببرید در قبرستان دفن کنید و براش دعا کنید. این حقوقیه که بر میت بر زنده ها داره. همینا رو پیامبر علیه السلام انجام میداد. وقتی که میت رو در قبر میگذاشتن میفرمود ادعوا لاخیکم
فإنه الآن یسأل، براش دعا کنید الان مورد سوال قرار میگیره. نمیفرمود که براش فاتحه بخونید.